Welcome, sir. Welcome, sir. Inspector General Police. Your delegation can rest, and after, as I explained, after lunch we will meet again. Please. Thank you very much. Thank you very much. اینجا گاورنر هاوس هست، جایی که مقر حکمران بلوچستان پاکستانه و طبق اظهارات خود اونها فقط پرویز مشرف رئیس جمهور پاکستان رو در اینجا مورد استقبال رسمی قرار میدن و تا حالا سابقه نداشته کسی به این شکل مورد استقبال در این محل قرار بگیره. Thank you very much indeed. Guard! Balfan Karagi! Bazo! Fuck! Guard! Barkar Karagi! Guard! Bar! Cast! تشکر. علاوه بر تشریفات رسمی که در داخل مقر حکمران حاکم هست، وجود ده‌ها نیروی پلیس برای محافظت و مراقبت از هیئت ایرانی قابل توجه بوده و هست، همونطوری که شما هم در اینجا ملاحظه میکنید. Assalamu alaikum. سلام. Changes in the program due to the changes in flight schedules. I believe that that changed program has already been put into your staff. Agreed to in the MOUs. خداوند شاکرم و بسیار خوشحالیم که توفیق دیدار مردم نجیب شریف کشور برادر پاکستان، به خصوص ایالت بلوچستان پاکستان و مسئولین محترم و برادر عزیزمون جناب آقای اویس احمد غنی نصیب شد و از این باب بسیار خوشحالم. امکاناتی که ما داریم در زمینه گاز خام عسلویه با قطر 56 اینچ، فقط بحث گاز خانگی نیست، انواع و اقسام مشتقات گاز مثل پتروشیمی، همه اینها خوشبختانه از استان ما شروع شده. در زمینه انرژی برق خیلی از نیروگاه‌های ما الان در حال انجامه. اون اندازه‌ای که نیاز داشتیم تقدیم شده، ظرفیت‌های بیشتری در حال انجامه که هر مقدار لازم داشته باشیم باز تقدیم بکنیم. در زمینه فیبر نوری قسمت ما آمادگی داره، ظرفیت بالایی داریم، تلاش میکنیم که قسمت شما آماده بشه
که این را هم به عنوان یک اعتقاد باید به کشور شما تقدیم کنیم. بحث بزرگراه‌ها، راه آهن زاهدان کرمان انشالله به زودی افتتاح میشه. در زیرساخت‌های کشور شما تلاش میکنیم از هر مسیری بر ما مقدور باشه. نگاه ما اون نگاه رقابتی که در بعضی از کشورها وجود داره اصلا نیست. ما به عنوان مکمل همدیگه به مسائل نگاه میکنیم. هر چی ما داشته باشیم در اختیار میگذاریم، هر اون چی شما داشته باشیم از اون طرف ما خودمون مالک و صاحب امکانات شما احساس میکنیم. ثانیه شماری میکنیم که به کشور خودتون یعنی جمهوری اسلامی تشریف بیارید، قدمتون رو سر ما جا دارد. از همه شما تقدیر و تشکر و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Tomorrow, صباح مستعصم. نه اومدن اونجا حالت دیدن. نه دی و دغه چې ورغلیو کې تاسو ملاقات کوي صدر صاحب تاسو سره ترانسپورت باره کې سبا خبره کوي. ان شاء الله احوال شما مهرباني. در خدمت شما. प्रोग्राम चले मिल रहे हैं लोगों से अच्छी बात नहीं चलते हैं कोई बात नहीं. He's from television. We can exchange programs regional. We have PTV Bolan also. We can do it. Yes, with why them. not? Yes. The delegation. Thank you. You're welcome, sir. And whenever you look at this, very nice. It's lovely. Lovely. It's a work of art. Thank you very much. This is it's lovely. We can't match it in artistic taste and in the quality of the gift. We can't match this, sir. Very beautiful. It's lovely. And this was a hospital. Yes. This was the first day when we handed over symbolically the key of this place to Madam, and he says, now you start the university. And it's available. If they want it at night, they want it in the evening, we can make that. But they go away. This is from Karim Jan, the Balochistan scene. Thank you very much. Thank you very much. This is Ziyarat. That's very nice. We appreciate it. Dr. Beautiful. I think you should leave the parliament. Yes, you should be doing so many more things there. Yes. Wow. خواهش میکنم از همکارانمون